وضعیت فاجعه بار موجود به دلیل دو رویداد دیگر که ظاهراً بی ارتباط بودن تشدید شد: ترور نخست وزیر و توافقنامه روس و انگلیس. اینجا یه اتفاقی میفته، مشروطه خواهان بدبخت میشن. چرا؟ آقا همه دلیلی که انقلاب مشروطه شد این بود که در روسیه انقلاب شده بود و انگلیس میخواست روسیه رو عقب بزنه، از انقلابیون حمایت میکرد. حالا چی میشه؟ روسیه خودش رو پیدا میکنه، انقلاب 1905 روسیه رو سرکوب میکنه، با انگلیس هم میبنده. بیچاره شدن دیگه انقلابیون. از اینجا دیگه احتمال سرکوب میره بالا. ملاحظه کردین؟ یعنی شرایط ابرساختاری عوض شد. نخست وزیر وقتم ترور میشه. حتی اکنون نیز جزئیات دقیق ترور امین‌السلطان نامشخص است. یک مورخ ایرانی به نام آدمیت گفته تقی‌زاده در این توطئه بوده. البته این چیز نشده، به محقق مستقل ثابت نشده. بنابراین خیلی از این حرفایی که تو کتابای ایرانی حتی پژوهشگران ایرانی میزنن و اینا قبول نمیتونن بکنن، میگن شواهدش محکم نیست. پس اینجا معلوم نیستش که امین‌السلطان رو چه کسی ترور کرده. جلوتر یک تئوری میده پژوهشگر، تئوری، ولی برش اثبات نشده که امین‌السلطان نخست وزیر رو کی ترور کرده. در 31 اوت امین‌السلطان اعلامیه جدیدی از شاه در حمایت از مجلس دریافت کرد که امید میرفت به عادی سازی اوضاع سیاسی کشور. در غروب همان روز هنگامی که مجلس را ترک میکرد، نخست وزیر جایی که دو وزیر را معرفی کرده بود توسط یک فرد مسلح کشته شد. او را چندین بار مورد اصابت گلوله قرار دادند و خود او نیز بلافاصله کشته شد. با این حال مشخص نیست آیا فرد ضارب خودکشی کرد یا توسط همدست خودش کشته شد. بنابراین اون قتل جوری انجام میشه که ضارب اصلی از بین میره. معلوم نیست که خودش خودزنی کرده یا یه همدستش مثلا اینو زده. ضارب اصلی معلوم نشد که دیگه انگیزش چیه و به کی وصله. مردی که خود را عباس آقا نامید: من عباس آقام، تق تق میزنیم میتره کنیم چیز رو، امین‌السلطان نخست وزیر رو. عضو یک انجمن مخفی بوده. سالها بود که انقلابیون رادیکال به سازماندهی مخفی برای ترور مشغول بودند، اما در مقابل برخی ادعا کردند که قاتل در واقع از افراد خود شاه بوده است. یعنی یه عده گفتن اینا مربوط به کمیته های مجازات که سازماندهی های مخفی میرفتن نوچه های شاه رو میکشتن. یه عده گفتن نه آقا، جنگ قدرت داخل دستگاه دربار حذفش کردن. پژوهشگر میگه من بهم ثابت نشده، روایت ها مختلفه. هرچه که بود مردم بر مزار عباس آقا گل پوشاندند، انگار که یک سیاستمدار وابسته غیر محبوب دلیلی برای شادی مردم ایران شده بود. آخر معلوم نشد که عباس آقا رو کی اینو گذاشته امین‌السلطان رو ترور بکنه. هرچه که بود مزارش رو گلباران کردن. خب پس نخست وزیر کشته میشه که این باعث میشه مسائل رادیکال بشه دیگه. شما یه انقلاب کردی، نخست وزیر رو وقتی بکشی یا به هر طریقی از بین بره، بهانه‌ای میشه برای سرکوب دگراندیش و از این جور مسائل. و خیلی خیلی بدتر از اون اتفاق میفته. توافقنامه انگلیس و روس که در سنت پترزبورگ امضا شد در واقع یک پیروزی برای دیپلماسی فرانسه بود در روابط بین‌الملل که بعدها در پیشبینی جنگ جهانی اول انجام شده بود. این گام به سوی اتحاد نظامی سگانه، مثلث سگانه، تریپل آنتانت، که قرار بود به اتحاد نظامی علیه دولت‌های محور، اکسیس، یعنی که آلمان و چند تا کشور دیگه متحد شده بودن. فرانسه چیکار کرد؟ گفت ما باید متحد شیم. برداشت بین خودش و انگلیس و روسیه یه مسئله دوستی رو موقتی ایجاد کرد که بعداً تو جنگ جهانی اول هم همین دو محور با هم جنگیدن. ولی اینجا یک اشکال جزئی وجود داره. اگه انگلیس و روسیه با هم دوست بشن خب ایران به فنا میره. تمام دلیل این که مشروطه ها قدرت گرفتن این بود که بین این دو ابرقدرت بازی میکردن و همین باعث میشه که دیگه ما میریم به سمت نابودی انقلاب مشروطه در موج اول خودش. فرانسه میترسه که در صورت ادامه حرکت‌های آلمان جنگی در بگیرد که درم گرفت دیگه. فرانسه یکی از حرکت‌های هوشمندی‌های بزرگشه این کار و گفت که بایستی با روس‌ها و انگلیسی‌ها وارد اتحادی شویم و برای یک اردوگاه وارد شویم، چرا که ممکن است آنها پس از درگیر شدن با آلمان
وارد جبهه کمک به ما نشون. میگه اگه این مسائل انگلیس و روسیه رو حل نکنم، بین اینا توافق درست نکنم، این آلمان داره یه سری مانورایی میده و اینا، ما قرار انگار به سمت یه جنگ بزرگ بریم. و این حرکت بازی شطرنج بین‌المللی رو عوض میکنه و همین دوباره ایران رو به قهقرا میبره. از آغاز قرن 20 هر طرف سعی داشت دیگری را از میدان به در کند تا نفوذ خود در ایران را تثبیت کند. پیش از پیمان 1828 ایران را به روی بازرگانان روسی باز کرده بود، حتی اگر سطح تجارت همونطور که قبلا گفته شد هرگز انتصارات را برآورده نمی‌کرد. در سال 1907 نفت هنوز در رادار بریتانیا نبود، زیرا ذخایر اینها ایران تنها تا در سال 1908 کشف شد. اما از نظر دفاع استراتژیک از مرزهای شمالی امپراتوری هند، ایران همچنان از اهمیت برخوردار بود. بریتانیایی‌ها تجارت در جنوب کشور عمدتاً از طریق خلیج فارس را تحت سلطه داشتند، در حالی که روس‌ها بر تجارت در بقیه کشور تسلط داشتند. در واقع تا سال 1916 65% تجارت خارجی ایران با روسیه انجام می‌شد. پایان رقابت تهاجمی بین این دو و توافق بر سر مناطق نفوذ مربوط به دو قدرت اجازه داد تا هر کدام اطمینان به امنیت کافی برای ادامه سیاست‌ورزی خود در ایران داشته باشند. یه قراردادی می‌بندن و ایران رو تقسیم می‌کنن، دیگه دعوای خاصی بینمون نیست، بریم با آلمان درگیر شیم. این توافقنامه یک منطقه حائل بی‌طرف پیش بینی می‌کرد. در ایران منطقه روسی بسیار بزرگ بود و تمام منطقه شمالی تا اصفهان را پوشانده بود که تهران هم در آن بود. منطقه بریتانیایی در جنوب شرقی از بندر عباس تا زابل پوشش میداد تا مرز زمینی با هند را محافظت کند و کل جنوب غربی در منطقه بی‌طرف بود، از جمله خوزستان که به زودی در آنجا نفت پیدا می‌شود. برای ملی‌گرایان ایرانی انتشار این توافقنامه بدون هیچگونه مشورتی با آنها یک سیلی غیرقابل قبول سیاسی بود. چگونه می‌توانستند بپذیرند که دو ابرقدرت در قلمرو آنها در سنت پترزبورگ می‌نشینند و ایران را تقسیم می‌کنند؟ بلکه سیاستمداران ایرانی برگ برنده حیاتی خود را از دست دادند. تمام امید میلیون ایران این بود که یه چیز به روسیه بدن، دوباره به یک انگلیس بدن، دوباره بین اینا بازی کنن، منافع ایران به فنا نره. ولی دو تا ابرقدرت با هم نشستن دست دادن. هیچ، دیگه میزنن مجلس رو میترکونن، ایران رو به دست میگیرن. دو کودتا رخ میده بعد از این توافقنامه. اینا بهش میگن شرایط چی؟ ابرساختاری. توافقنامه انگلیس و روسیه ممکن است به طور غیر مستقیم شاه را نیز تقویت بکند، اما وضعیت وخیم مالی عمومی همچنان فلج بود. بله، به نفع شاه بود دیگه، شاه تقویت شد. در ژانویه 1907 برای رهایی کشور از چنگال شیر و برای رهایی از پنجه عقاب، یعنی از بدهی‌های خارجی، یک بانک ملی به ابتکار مجلس تأسیس شد. یکی از بدبختی‌های قاجار چی بود؟ بانک شاهنشاهی داشتیم که در واقع بانک انگلیسی‌ها بود، اون پول توزیع می‌کرد، اون وام میداد. مجلس گفت آقا نمیشه که تو کشور ما خودمون پولمون رو تقسیم نکنیم، یه بانک درست بکنیم. شاهان قاجار شعورشون تا اینجا بود که یه دونه خارجی صدا می‌کردن، کنترات بهش میدادن بخش کشورها. میلیون گفتن مگه ما خودمون کجیم؟ باشه مستشار بگیریم، ولی بانک خودمون باشه. مستشار میگیریم از مثلا آمریکا، هر جا، بیا توضیح بده چه کار بکنیم، ولی بانک خودمون باشه، اون به ما یاد بده، کنترات ندیم به یکی دیگه، مملکت دست اونا بدیم. اینجا دیگه روسیه و انگلیس با هم دوست شدن، تمام این ابتکارا رو خنثی میکنن. شور و شوق عمومی برای تضمین موفقیت این عملیات‌ها کافی نبود، زیرا نیاز به کمک ثروتمندان داشت. اما این پروژه محکوم به شکست شد. یه مستشار میرن به نام آقای اوژن بیزو، یک مشاور مالی فرانسوی است، اما قرارداد او نامی از بانک ذکر نشد، زیرا روس و انگلیس از این مسئله راضی نبودن. اول روسیه و انگلیس گفتن آقا این بیاد باش صحبت کنید با این آقای فرانسوی، ولی در مورد چی میخواین صحبت کنید؟ بانک و اینا نباشه، هیته ماست. ایده بانک از بین رفت، زیرا هیچ کس دیگر نمیخواست آن را تامین مالی کند. هیچ ثروتمندی هم حاضر نبود. گفتیم ثروتمندای اصلی تحت نفوذ دربار بودن، پول هم نداشتن. حتی بیزو در سال 1908 وارد ایران شد. آقای چیز اینجوری میگه، آقای سید زیا، حالا جلوتر میریم، سید زیا به همراه رضاخان کودتا میکنن دیگه. سید زیا اینا رو باید کم کم دیگه بشناسید، از اینجا سید زیا هستش و رضاخان، اینها هماهنگ با انگلیسیان. این آقا که میاد توی ایران بانک بزنه هیچ کاری نمیکنه، ببین سید زیا چی میگه، جمله رو نگاه بکن. میخوای موضوع رو بشناسی، رو جمله مشخص. توصیف سید زیا در مورد این مستشار: یک عضو از نخبگان فرانسه که هوش، صداقت و تمایز او بی‌نقص است. خب طرف اومده تو ایران پول گرفته، هیچ کاری نکرده،
چرا سید ضیا خرکیفه؟ برای اینکه هیچ کاری این آقا نکرده و منافع انگلیس حفظ شده. بانک انگلیسی هنوز مونوپولیه. آقای سید ضیا میگه اصلا ابرمردی بود این کسی که اومد هیچ کاری نکرد. بعد ببین حالا یه فرد مستقل چی میگه، یا مثلا کارشناس آمریکایی نظرش چی بوده. ببین در طول 2 سالی که در تهران بود هیچ اصلاحی انجام نداد و شرایط را از بد به بدتر کرد. توجه میکنی؟ سید ضیا چی میگه؟ ابرمردی بود. طرف چیکار کرده؟ قرار بوده بانک بزنه، هیچ کاری نکرده، اومده حقوقش رو گرفته، کاراشو کرده، دوباره رفته. چرا؟ چون انگلیسی‌ها راضی نبودن. کی خرکیف شده؟ هر کی انگلوفیله، نوکرای روس چیز خوشحال میشن، لذت میبرن از زندگیشون. بانک ملی، پروژه بانک ملی متولد نشده درگذشت. بریتانیایی‌ها که مشتاق به حفظ انحصار بانک امپریال در صدور اسکناس در ایران بودند، بدون شک پشت ضربه نهایی آنها بودند. اونا بودن که ضربه نهایی رو زدن که مجلس هر ابتکار جدی میخواد به خرج بده دیگه از اینجا نابودش میکنه انگلیس. این همون انگلیسیه که مهمترین عنصر در ایجاد انقلاب بوده، چون رفته با روسیه بسته مهمترین عنصر در نابودی دستاوردهای انقلاب میشه. دیدی مثلا بعضیا مثلا سیاست رو ایستا میبینن، اگه بهش بگی انگلیسی‌ها کمک کردن انقلاب شد، میگه دیدی تناقض داره حرفاتش. میگم چیه؟ اگه انگلیسی‌ها کمک کردن چرا امروز خودشون ضربه میزنن؟ عزیز من با روسیه توافق کردن، دفعه قبلی میخواستن روسیه رو تضعیف کنن، خیلی خوب حالا تضعیف کردن، از اون ورم با روسیه توافق کردن. الان وجود یک ایران مستقل با مجلس ملی مستقل به نفع جیبشون نیست. تا حالا با انقلابیون بودن، از اینجا به بعد با متحد اصلی و قدیمی خودشونن، بخوانید آخوندها، دیگه با اونا کار دارن. طبقه آخوند دیگه از این با عشق‌تر ما چیزی داریم؟ بهترین طبقه است. انقلابیون مستقل رو هم باید بزنیم منهدم کنیم. فروپاشی مالی دولت بازیگران مختلف سیاسی را مجبور کرد که با وخامت اوضاع روبرو شوند. پس از ترور امین‌السلطان پیروان شیخ فضلالله نوری به تهران بازگشتند و با دشمنان سیاسی خود به سازش‌هایی رسیدند. از آن زمان متهم قانون اساسی با ماده 2 آن به طور یکپارچه پذیرفته شد. شاه در 9 نوامبر 1907 شخصا به مجلس آمد محمدعلی شاه تا این متن را امضا کند و سوگند وفاداری خود را رسما تجدید کند. با این حال چند روز بعد، در حالی که ادعای پایبندی به قانون اساسی داشت، محمدعلی شاه سعی کرد در بازپسگیری کنترل بیشتر بکوشد. او مجلس را به خاطر دخالت در قدرت اجرایی سرزنش میکرد. او برخی جناح‌های سیاسی را متهم کرد که در حال ایجاد آشوب هستند، به ویژه از تظاهراتی که اعضای انجمن تهیه میکردند ابراز نگرانی میکرد. آقا ما گفتیم که یه سری انجمن‌ها بودن که نیروهای لیبرال سازماندهی کرده بودن. اول که بعد دندونا اینا رو بکشم، یعنی همون تشکل‌هاشون رو باید من نابود بکنم. اینا برای من شبکه درست کردن تو کشور، مردم بسیج میکنن، تظاهرات میذارن. کشور میخوای به آشوب بکشی، اول دندوناتون رو باید بکشیم. حالا تو متن قانون اساسی تشکل، تجمع، اینا همه آزاده، خب برداشتن از اون کشورهای غربی ترجمه کردن. شاه میگه اینها رو باید منحل کن. در پاسخ نمایندگان اعلام کردند که قصد دارند نیرویی برای اجرای قانون تشکیل دهند که متشکل از داوطلبان باشد و نوعی گارد ملی شبیه گارد ملی فرانسه بشود و آموزش نظامی ببیند. از اون ور انقلابیون هم چیکار کردن؟ از قبل تو این فکر بودن که باید یک گارد مسلح داشته باشن. شاه دنبال این بود که تشکل‌های سازماندهی‌هایی که باعث انقلاب شده بود، مثل همون فراموش خانه و چیزای دیگه، اونا رو منحل کنه. انقلابیون دنبال این بودن که یک گارد حفاظت از مجلس بسازن، مسلح بشن. هر کسی دنبال اینه که خودش رو قوی‌تر بکنه دیگه. میدونن که وضعیت چیه، آخرش باید با هم شاخ به شاخ بشن. آنها همچنین می‌خواستند تیپ قزاق را از زیر نظر شاه خارج کنند و زیر نظر وزیر جنگ ببرن. چرا؟ چون شاه که نمیومد تو مجلس جواب بده. نیروهای قزاق هم که فرماندهاشون روسیایی بود، اصلا کنترل خارج بودن. گفت اینا رو اولین گامی که بکنیم بیاریمشون زیر نظر وزیر، که بعد بریم بگیم مثلا بودجه وزارتخانه رو ما تعیین می‌کنیم، می‌خوایم سوال کنیم، نظارت کنیم، از این حرفا. یعنی میخواد نیروهای نظامی ایران رو بازآرایی بکنه. نمایندگان
در پاسخ به شاه بر اصل آزادی انجمن در نظام‌های دموکراتیک پافشاری کردند و گفتند قانون مانع از اعمال محدودیت بر انجمن‌ها می‌شود. از این نقطه شاه به دنبال فرصتی برای انحلال مجلس بود که خانه فتنه است، که برای منزوی کردن حاکم سعی کرد دولت ناصرالملک را از خود دور کند. این ناصرالملک یکی از نخست وزیرایی که نسبتاً آدم معتدلیه و خود مجلس اینو پیشنهاد داده و منصوب کرده. نمایندگان مجلس شورای ملی پس از ساقط کردن کابینه میرزا احمدخان مشیرالسلطنه در نشستی محرمانه و خصوصی میرزا ابوالقاسم خان ناصرالملک را نامزد وزیرالوزرایی کردند. ببین اصلا اولا پست نخست وزیر اصلا در قانون نیست. یعنی مثلا کسایی که دنبال اینن از متن قانون همه چیو در بیارن نیست. مثلا بعضی چیزا مثلا پست نخست وزیر برو بگرد پیدا می‌کنی. بعد اصلا معلوم نیست که اینا رو منصوب میکنه. خب اونجا نوشته به موجب فرمان همایونیه. ولی اینا تعارفه. هر وقت مجلس قدرت بیشتری داشته مجلس این کارو کرده. هر وقت شاه قدرت بیشتری شاه این کارو کرده. اینجا مجلس وزیر قبلی رو برکنار میکنه مجلس، اسمش هست چی؟ احمد خان مشیرالسلطنه. بعد در یک نشست محرمانه یک وزیر دیگه به نام ابوالقاسم ناصرالملک رو نامزد میکنه. اینجا شاه هنوز قدرتش زیاد نیست، امضا میزنه زیر این تصمیم. اینو مقایسه بکنید با اون کاری که محمد رضا پهلوی بعدها میکنه، مثلا هویدا اینا رو دیگه خودش میذاشت. بعد میگفتن آقا شاه پرستان متن قانون چیه بابا؟ این قانون بر اساس تعارف نوشته شده. بعد نگاه کنید سنت چیه. تو کشورهایی که پادشاهی مشروطن سنت مهمه. آقا متن قانون احترامیه. یعنی محمد علی شاه که مجلس به توپ میبنده نخست وزیرش رو مجلس عزل میکنه، بعدیه رو نصب میکنه. شاه اونجا فقط یک امضا میزنه. ببین محمد علی شاه نیست برای این تصمیم سه نهاد. خب بعد شاه جلوتر که میاد میگه خب از اول باید زیرا به این دولت رو بزنیم. میگه این ناصرالملک فردی بود که در آکسفورد تحصیل کرده بود. او پس از 6 هفته استعفا داد زیرا متوجه شد شاه در تدارک یک کار نظامیه. ناصرالملک تحصیل کرده آکسفورد بود، بعد دید شاه اینو تحویل نمیگیره، بعد یه کارایی داره میکنه، بو کشید گفت من برم آقا استعفا. در 15 دسامبر میلیشیاها و مزدوران اجاره‌ای به مجلس حمله کردند. ببین اینا متن کتاب دانشگاه کمبریج ها، مزدور اجاره‌ای بودن. حالا کسی ناراحت نشه، رضا شاه جز ایناست، عذرخواهی میکنم از دوستان، ولی به هر حال ایشون مزدبگیر از زیر نظر قزاق‌ها و اینا هستن دیگه. کتاب اینا رو ازشون عنوان میکنه، میگه بذار این عبارت انگلیسیشو بگم کسی بهش بر نخوره. اینا این انگلیسی‌های نامرد اینا رو گفتن، خیلی بدن. عنوانش اینه hired hands، دستان اجاره‌ای. هنز اینجا منظور مثلا کسی که مثلا وردستای اجاره‌ای، مزدوران اجاره‌ای اینجا ترجمه شده. نمایندگان خود را درون ساختمان سرگردانی کرد. دو مرحله حمله میکنن ها. مرحله اول مجلس برنده میشه، دو سری محمد علی شاه به مجلس حمله میکنه. تو حمله اول مجلس برنده میشه، تو حمله دوم محمد علی شاه برنده میشه. 2 بار کودتا میکنن. در 15 دسامبر میلیشیاها و مزدوران به مجلس حمله کردند. نمایندگان خود را در درون ساختمان سنگربندی کردند و با وجود نبود آمادگی و مهمات ایستادگی کردند. مهاجمان به میدان توپخانه عقب نشینی کردند، جایی که از گارد سلطنتی تقویت شدند. یعنی اول با یه سری نیروها اومدن نتونستن بگیرن، برگشتن تا میدان توپخانه عقب، همین توپخانه فعلیه ها، و اضافه شدن. به گروهی از مردم فقیر شاه دستور داد که الکل داده شود و تشویق شوند تا شعارهای علیه قانون اساسی بدهند. اراذل و اوباش همیشه 2 تا بطر عرق بریم بالا و شروع کنیم فحاشی. به به پروفسور شیخ فضلالله نوری که حمایت او برای شاه برای مشروعیت بخشیدن به کودتای ضروری بود نیز به طور لفظی به میدان آمد تا بتواند موضوع علنی علیه مجلس مطرح بکند. شیخ فضلالله نوری اومد که تو میدان سخنرانی بکنه بر علیه مشروطه. ایشون می‌خواست مشروعه بیاره دیگه. اما در ماندن در خیابان دچار تعلل شد، زیرا جمعیت مست بودند. آقا درسته که ما اینجا آدم خوبی نیستیم، ولی خود دیگه ما ظاهرمون رو باید حفظ بکنیم. شیخ اومده اینجا یه سری آدم مست فحاشی میکنن، به اینا مشروب دادن، کلا مغزا تهی باشه دیگه، همینجور حرکت کنیم و بتره کنیم شب و بیمخبازی دیگه. بله اینجا شیخ فضلالله نوری نمیدونه بمونه تو خیابون سخنرانی نکنه، اصلا این صحنه زشتی بوده. در همان زمان پادشاه نخست وزیر خود را که استعفا داده بود دستگیر کرد و او را به زنجیر کشید.
این نخست وزیره بود که مجلس معرفی کرده بود. شاه روزی که میخواد کودتا بکنه اینو تو خیابون به زنجیر میکشه. همین آقایی که تحصیل کرده آکسفورده. بله، با مزدوران قزاق میریزیم و آدما مشروب برن بالا فحاشی کنن، بعد مزدورای قزاق اصلا ایرانی نیستن بپاشیم اینجا. او بعدها با مداخله وزیر بریتانیا آزاد شد و به اروپا فرستاده شد. یعنی هر که وقتی که شما انگلوفیل باشی، سر تو آخر انگلیسی‌ها باشه، یا عالی بهت میتن در اون لحظات و کشاکش حساس لحظات از شکنجه و اعدام فرار میکنی، صادر میشه انگلیس. به قزاق‌ها به فرماندهی سرهنگ لیاخوف دستور حمله به مجلس داده شد. برای 2 روز اول ممکن بود به نظر برسد که کودتا دارد موفق می‌شود، ولی انقلابیون تلگراف‌هایی به سراسر کشور زدن برای اعزام نیروی کمکی. یادتون میاد اون بالا گفتیم که انقلابیون انجمن‌های مخفی داشتن و شروع کرده بودن که نیروهای گارد مجلس درست بکنن، میلیشیا، نیروهای شبه نظامی درست بکنن. تلگراف زدن گفتن که بیایید، ما خیلی زودتر از اون چیزی که فکرشو می‌کردیم درگیری شده و تعداد بسیار زیادی اینجا میان که از قوای حکومتی بیشتر میشن. 7000 نفر میاد، قوای حکومتی 1500 نفرن. و اینجا همون میلیشیایی که سازماندهی شده هم نیست، شبه نظامی ان دیگه، مردم عادی و اینا میان اینجا. اون نیروهای قزاقی که این همه پول خوردن و سازماندهی شدن اینجا عقب میشینن. پس کودتای اول و مجلس جواب میده. مجلس در بسیج کردن میلیشیا یعنی شبه نظامی از میان اعضای انجمنها مشکل خاصی نداشت، از قبل تدارک دیده بود و آنها رو برایشان فکر سلاح کرده بودند. روز بعد زمانی که نمایندگان درخواست کردن، نیروی 700 نفری دریافت کردند که در اطراف کاخ گلستان، جایی که نمایندگان مستقر بودند، و در مدرسه مسجد سپهسالار در همسایگی آن موضع گرفتند که به سرعت برای دفاع از نمایندگان استحکامات ایجاد شد. در مواجهه با میلیشیاها یعنی نیروهای که به مجلس وفادار بودند، 1500 نفر از مردان شاه اهمیت خاصی پیدا نمی‌کردند. با وجودی که شاه 1500 نفر آورده بود برای کودتا، اینا ظرف 2 روز از ببین چقدر اینا وفادارن که از قسمت‌های مختلف ایران 7000 نفر مسلح میان. شاه مجبور شد تصمیم به پذیرش بگیرد و سازش کند. شاه دستور سازش میده، مشروطه خان میگن نباید بریم دیگه شاه رو ادبش بکنیم و اینا. اینجا روس و انگلیس میان وسط، میگن که مجبورید سازش بکنید. بنابراین تا زمانی که شاه میخواسته بیاد مجلس رو به توپ ببنده، یعنی قدرت نظامی با اون بوده، روس و انگلیس خفه خون بودن. حالا که گارد مجلس زیاد میشه، اینا بهشون دستور میدن، یعنی فشار میذارن دیگه، اینا تو ابرقدرتن، میتونی گوش ندی، یعنی میگه حمله میکنیم میگیریمت. اینجا بهشون میگه، حالا بهانه‌ای هم که میارن اینه، حفظ نظم در کشور. میگن اگر برید شاه رو اینا رو ادب بکنید، نظم در کشور از بین میره. به این ترتیب محمد علی شاه به خواسته نمایندگان مجبور می شود تن بدهد. او پذیرفت که مجلس دیگر گاردی داشته باشد که به فرماندهی خود نمایندگان وظیفه حفاظت از مجلس را به عهده بگیرند و نامه‌ای دست‌نویس به مجلس فرستاد و سوگند وفاداری جدیدی به نهادهای متکی به قانون اساسی خورد. از سوی خود نمایندگان وفاداری خود را با شاه تجدید کردند. شاه قول داد که از دخالت در تصمیمات سیاسی و قانونگذاری خودداری بکند. خب ببین ظرف چند روز دوباره این قولش هم پس میگیره، قول میده که دیگه تو مسائل سیاسی دخالت نکنه، دوباره سریع کودتا میکنه. این شاه قول داد که از دخالت در تصمیمات سیاسی و قانونی خودداری کند. قانون اساسی مشروطه نگاه میکنی، فریب نخور، قانون کف میدونه، قدرت ماهیچه تعیین میکنه. الان نماینده ها عقلشون کار کرده، فکر اینو کردن با سازماندهی و سلاح و اینجور مسائل برای خودشون گارد درست بکنن. به محض اینکه شاه تو دهنی میخوره، پیام میده، متن می‌نویسه که من دیگه هیچ کار سیاسی نمی‌کنم. ولی تو متن قانون که نمیارن. متن قانون یه حالت پرطمطراق چیزی داره دیگه، برید بخونیدش. اعلی حضرت همایونی چه سلام و صلوات. مهم اون چیزیه که اجرا میشه و اینجا قدرت همش جنگ قدرته. آقا ببین شما یا طرف مردمی یا طرف استبدادی. خیلی پدیده ساده است، 0 و 1. هر کسی داری اوری سینه میزنی استبدادیونه. هر کس از تو این قانون مشروطه خاص اختیارات شاه رو بیرون بکشه، این آدم استبدادیونه. واقعیت اینه در نظام‌های مشروطه شاه چوب خشکه، حتی اگه تو قانون هبش سلام و صلوات بفرستن. انقلاب کردن که شاهو محدود کنن دیگه، به حد چوب خشکی میخوان کاهشش بدن.
هر وقتم بتونه شاه کودتا میکنه، هر وقت مردم بتونن اونا محدودش میکنن. اینجوری قضیه.